بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، اگر باید داشته باشین، در برنامه گذشته عنوان را خدمت شما عرض کردیم که در رابطه به معجزات پیغمبرها بود که آیا معجزاتی که از پیغمبرها صادر شده هست از دیدگاه عقل و منطق قابل پذیرش هست یا خیر. این بحث ما به شکل تفصیلی آغاز کرده بودیم و یک عنوان بود به نام محال عرفی و عادتی و محال عقلی و منطق. بعضی چیزها در عرف و عادت محال هست ولی از دیدگاه عقل و منطق ممکن هست. از این نگاه ممکن شد، از این نگاه محال شد، که این موضوع رابطه میگیرد به معجزات پیغمبرها. معجزات پیغمبرها از دیدگاه عرف و عادت یک چیز محال هست، ناممکن هست، ولی از دیدگاه عقل و منطق ممکن هست. چرا در عرف و عادت ناممکن است؟ به خاطر که وقتی که ما معجزه را تعریف میکنیم میگیم که یک کار خارق العاده است که از مدعی نبوت و رسالت صادر می شود و هر کس توان او را ندارد. یعنی در عرف و عادات یک چیز ناممکن هست، هر کس نمیتواند که یک معجزه از خود چی بکند؟ برای مردم تقدیم بکند. هر کس نمیتواند، تنها پیغمبر میتواند و او هم به امر خداوند. حتی این ما بارها تکرار کردیم که معجزات پیغمبرها به اذن الله می باشند. مثلا پیغمبر علیه السلام زمانی که معجزه اسراء و معراج خداوند برش این سفر آماده ساخت، این همش چی بود؟ یعنی قدرت خداوندی بود که برای پیغمبرش داد و پیغمبر علیه السلام این سفر را آغاز نمود از اول تا پایانش. این کار کی بود؟ یعنی توان یا قدرتی را خداوند برای پیغمبرش داد. این وسایل، این قوانین به خاطر انجام این سفر خداوند برش فراهم ساخت. پس از توان پیغمبر علیه السلام نبود که خودش بگوید که من امشب باز اسراء و معراج میرم. یعنی اگر دعا میکرد شاید میشد، ولی این توان هیچ پیغمبر ندارد که همیشه خودش و کار انجام بدهد و او شود. یعنی اگر از خدا بخواد میشود، چرا که دعای پیغمبران مستجاب هست، ولی ایتو نیست که همیشه پیغمبران معجزه‌ای که اونها خواسته باشن صورت میگیره، بلکه به امر خداوند میشود. دلیلش است که در رابطه به عیسی علیه السلام وقتی که خداوند یاد میکند از معجزات عیسی علیه السلام میگوید که و یبرئ الاکمه والابرص باذن الله و یحیی الموتى باذن الله. ایتو نگفت که و یبرئ الاکمه والابرص، عیسی یبرئ الاکمه والابرص، نه، فرمود که و یبرئ الاکمه والابرص باذن الله و یحیی الموتى باذن الله. همش باذن الله بود، یعنی به امر خداوند. خداوند امر کرد، این کار صورت گرفت. خداوند امر کرد، این کار صورت گرفت. نقطه دومی است که بحث را که در هفته گذشته آغاز کرده بودیم او است که قوانین زمانی و مکانی خالقش خداوند هست. خداوند قوانین را در این جهان وضع کرده است که این جهان در روشنی قوانین خداوند حرکت می کند. مثلا قوانین در جهان چیست؟ آن چیزهایی را که ما می بینیم. مثلا مخلوقی است که به نام آفتاب یاد می شود یا خورشید هست. قانون الهی چیست؟ است که آفتاب یا خورشید در وقت طلوع، وقتی که روز می شود طلوع می کند. آغاز روز به طلوع آفتاب شروع می شود. پایان روز به غروب آفتاب چی می شود؟ به اتمام می رسد. روز آغاز شد، روز پایان یافت. آغازش به طلوع آفتاب و
نهایتش به غروب آفتاب. این قانون خداوند شد. آیا انسان ها می توانند اگر شما تمام انسان ها را، تمام جهان را جمع بکنید، اگر شرق است یا غرب است یا شمال است یا جنوب است یا کافر است یا مسلمان هست، همشان را جمع کنین، برشان بگوین که امروز شما آفتاب از مغرب زمین طلوع بتین. حال خو از مشرق زمین طلوع می کند، شما از مغرب او را چی بکنین؟ او را طلوع بتین. نمی توانند. چرا نمی توانند؟ ما در سوره بقره آیه داریم در رابطه با ابراهیم علیه السلام، وقت که مناظره کرد با حاکم همون زمان که بعض میگوید نمرود بود، همراهش چی کرد؟ مناظره کرد. الم تر الی الذی حاج ابراهیم فی ربه ان آتاه الله الملک اذ قال ابراهیم ربی الذی یحیی و یمیت قال انا احیی و امیت قال ابراهیم فإن الله یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب فبهت الذی کفر والله لا یهدی القوم الظالمین. این چی بود؟ خلاص مناظره ابراهیم علیه السلام بود با همین حاکم کافر یا اون پادشاه کافر. وقتی که مناظره، یعنی اینجا مناظره ابراهیم علیه السلام با این شخص مناظره عقلی و منطقی بود. این نبود که برش استدلال دینی گفت، عقل خدا به کار انداخت. ابراهیم علیه السلام او را به اسلام دعوت کرد، به دین خداوند دعوت کرد که بین پرستش خدا را بکنین، پرستش مخلوق نکنین. این پادشاه گفت که من هم خدا هستم. کیست در این جهان که شما میگین او خدا هست؟ ابراهیم هم گفت که خدای این من و تو یا خالق این جهان کسی است که یحیی و یمیت، زنده میکند و میمیراند. تا دیروز تو نبودی، امروز به دنیا آمدی، فردا میمیری. این یحیی و یمیت است. مثلا امروز یک شخص تولد شد، بعد از 20 سال، 30 سال، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 100 سال میمیرد. پس زندگی و مرگ به دست خالق است. این پادشاه جاهل و نادان گفت که انا احیی و امیت، خب کار آسان است، من هم زنده میسازم و میمیرانم. دو زندانی رو آورد، یک رها کرد، گفت میره از بند رها ساختم، یعنی به او زندگی دادم. دیگه زندانی را سرش برید، گفت که نه، او را از بین بردم. یکی را زنده ساختم، دیگه چی کردم؟ آزاد ساختم. وقتی که ابراهیم علیه السلام دید که این شخص جاهل و نادان است، دلیل برش گفت که دیگه ای ساکت شد. ابراهیم علیه السلام گفت که من استدلال میکنم که این شخص توان زیر نداشته باشد. برای این میگوید که قال ان الله یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب. پس وقتی که تو خدا میگویی، خالق میگویی، پس آفتاب که است از مشرق زمین طلوع میکند، تو او را از مغرب زمین طلوع بده. فأتی بها من المغرب. پس این شخص دیگر چی شد؟ فبهت الذی کفر. رسوا شد و شرمنده شد و ساکت شد همین شخص کافر. ببینید اینجا قانون خداوند، این قانون خداوند است که آفتاب باید از مشرق زمین طلوع بکند و مغرب زمین باید چی بکند؟ غروب بکند. این قانون شد، قانون زمانی. قانون زمانی. این قانون خداوند وضع کرده است در این جهان. وقتی میگه مثلا در کتابای منطق که میگوید اذا طلعت الشمس فالنهار موجود، فالنهار موجود، وقتی که آفتاب طلوع کرد میگه روز موجود میباشد. وقتی ما روز میگیم به ایمان است که آفتاب طلوع کرده است. ولو که بعضی اوقات ابر میباشد، بارانی میباشد، ولی روز هست. آفتاب چی میکند؟ ابرها میپوشاند، ولی روز هست. پس روز به معنای طلوع آفتاب هست، شب به معنای غروب آفتاب و طلوع مهتاب. طلوع مهتاب. این قانون الهی شد. قانون الهی شد که هیچ کسی در قوانین الهی تصرف کرده نمیتواند، هیچ کسی توان تغییر در قوانین خداوند آورده نمیتواند. ما یک نمونهش در برنامه‌های گذشته خدمت شما عرض کردیم که
وقتی که شب و روز ما میگویم به ایمان است که 24 ساعت. اگر تمام جهان یک جا شود که این 24 ساعت 25 ساعت بسازد نمیتوانند. حتی ساعت هایی که ما به اونها تعامل داریم همه ساعت ها 24 ساعت هست. 24 ساعت. این قانون چی شد؟ قانون زمانی شد. قوانین زمانی را خالقش کیست؟ خالقش خداوند است. قوانین مکانی خالقش خداوند است. خداوند زمین یک بخش بسیار کوچک این جهان هست. زمینی که ما بالایش زندگی میکنیم این یک بخش بسیار کوچک این جهان هست که خداوند در این روی زمین قوانین برای ما وضع کرده است که ما باید در روشنی از اون قوانین الهی حرکت بکنیم، زندگی بکنیم، کارهای خود را به پیش ببریم. پس قوانینی که مربوط زمان و مکان می شود خالقش خداوند متعال هست. قوانین مکان و زمان را او بنیاد نهاده است، اما آنگاه که محبوبش محمد صلی الله علیه وسلم را به نزد خود خواند و او در یک زمان کوتاه از خانه اش تا بیت المقدس و مسیر برگشت را پیمود، خداوند خواسته بود که قوانین حاکم بر زمان و مکان برای او لغو گردد. بحث ما در رابطه به معجزات خود پیغمبرها هست. آیا ما می توانیم که معجزات پیغمبرها را از دیدگاه عقل ثابت بسازیم یا خیر؟ آیا عقل ما میپذیرد که این معجزات درست است، حق است یا خیر؟ این موضوع بحث ما هست. نقطه که خدمت شما عرض کردیم همین موضوع بود. در زمان پیغمبر علیه السلام یا اگر بگوییم که یک 100 سال قبل، یک و نیم سال قبل که این تکنولوژی نبود، این وسایل پیشرفت نبود، موتر نبود، هواپیما نبود، دیگر وسایلی که امروز هست نبود. مردم وسایل حمل و نقلشان حیوانات بود. شتر هست، اسب هست، مثلا قاطر هست، الاغ هست یا فیل هست. این حیوانات بود که توسط از او انسان ها از یک جای به جای دیگه خودشان انتقال پیدا میکردن و مالها و امتعه خود توسط از این حیوانات از یک جای به جای دیگه انتقال میدادن. و تحمل اثقالکم الی بلد لم تکونوا بالغیه الا بشق الانفس. و تحمل اثقالکم یعنی همین انعام که است، همین چارپایانی که است، میگه متاع شما را حمل میکند از یک جای به جای دیگر که شما توان حمل از او را نداشتید. مثلا بار را که یک اسب میبرد انسان برده نمیتواند. اسب خیلی وزن زیاد را برده میتواند ولی انسان برده نمیتواند. پس اسب یکی از وسایل حمل و نقلی بود که انسان ها از او استفاده میکرد. امروز جهان دیگری هست. امروز جهان دیگری است. توسط هواپیما هزاران تن چی میشود؟ نقل میشود. توسط کشتی های بزرگ و پهناور هزاران تن مال از یک جای به جای دیگر انتقال می شود. توسط موترها یا ماشین ها، توسط مترو یا ریل. این وسایل است که انسان ها ساختن به خاطر چی؟ به خاطر پیشرفت زندگی ما، به خاطر آسایش، به خاطر سهولت، به خاطر از اینکه از وقت استفاده شود. شما میخواین که مثلا از چین به امریکا سفر کنین توسط هواپیما یا طیاره، چند ساعت در بر میگیرد. اگر شما بخواین که پیاده بروین شاید سالها را در بر بگیرد. اما اگر شما توسط ماشین بگوین ما میریم، این مدت زمانی در بر میگیرد. اما توسط هواپیما یا طیاره در چند ساعت شما میرسید. این تفاوتی هست. و یا مثلا دیگه مثال کمی ساده شه بگوییم که وقتی که حجاج از کشورهای شرق به عربستان سعودی می آمدن به خاطر ادای حج و عمره، پیاده می آمدن یا مثلا وقتی که به دریا می رسیدن توسط کشتی های یا قایق های کوچکی بود اونها می رفتن، ولی ماها را در بر می گرفت. بعد از آستا موتر پیدا شد، بعد از آستا دیگر وسایل پیدا شد. آل طیاره ها یا هواپیماست که شما را در چند ساعت از یک سرزمین به سرزمین دیگری میرساند. هزاران کیلومتر
یعنی طی میکند در مدت زمان بسیار کوتاهی، در مدت زمان بسیار کوتاهی. این چیز دوستان است که خداوند این قوانین زمانی و مکانی رو برای ما انسان ها آفریده است، برای ما انسان ها آفریده است. ولی انسان خداوند علم داده است که توسط از این علم میتواند که ترقی کند، پیشرفت بکند، به تکنولوژی های جدید دسترسی پیدا بکند تا مصدر خدمت بشر شود و انسان ها شود و انسان ها از او استفاده بکنه، انسان ها از او استفاده بکنه. پس معجزه‌ای که خداوند برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم داده بود به نام معجزه اسراء و معراج. این معجزه در رابطه به مسئله زمان و مکان ارتباط دارد. زمان و مکان به این معنی است که پیغمبر علیه السلام از مکه تا بیت المقدس می رود. این مکان شد، دو مکان شد. یعنی مکه یک جای هست که در شرق، در جنوب جزیره العرب قرار دارد و شام در شمال جزیره العرب قرار دارد. این چیز در اگر دیده باشین شما، مکه در جنوب هست و شام در شمال هست. این دو جای هست، مکان هست. خداوند این دو جای آفریده است. وقتی که مردم سفر میکردن، یعنی تقریبا یک ماه در بر میگرفت سفرها، ولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم این سفر را در یک بخش شب انجام میدهد. ماه نیست، توسط براقی که خداوند برای پیغمبر علیه السلام در خدمت از او قرار داد، رسول صلی الله علیه وسلم بالایش سوار شد با معیت جبریل علیه السلام و یدع حافره فی آخر طرف، یعنی میگمی براق قدم خود میگذاشت به اندازه دیدی که انسان میبیند، یعنی آنقدر سریع بود، سریع بود. این کار بدون معجزه صورت گرفته نمیتواند. این معجزه چی بود؟ یعنی این سفر زمینی بود. بعد از اون سفر آسمانی شروع می شود که او را معراج میگویند. او را هم خداوند متعال برای پیغمبرش فراهم ساخت و قوانین زمانی و مکانی را برچی کرد؟ لغو نمود تا این معجزه صورت بگیرد. این مختصرا بعضی مسائل بود. انشاءالله در برنامه آینده را تکمیل میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.